من تو هواپیما زدی؟ رو هوا بوده یا منتظر رو زمین؟ آره بعد تو همون دستشویش بود، بعد آب نداره دیگه، هوا کشید نرفت پایین چسبیده. پس رفت کجا؟ وای داداش تو حال یه هواپیما داداش تو تنها نیستی، تو تنها نیستی. نشسته تو هواپیما یه بی‌حجابی اونجا بوده و یه اتفاقی افتاد. یه سال پرواز چند ساعت بود؟ 2 ساعت بود، ترکیه بود. داداش دوامت خیلی کم. حاجی تو کانادا فکر کنم یه سر 2 ساعت. آره هی اون آوا از هوا میریخته بود. من شورت اونلی فنس های مورد علاقه‌ام خریدم. استفاده شده؟ بهتون میگم کی بوده با هم استفاده می‌کنه. صدرا جان به من هیچ دفاعی از این نداره. شما الان باید انتخاب کنید تو این اپیزود عشق رو قبول می‌کنی یا پول. $10,000 پول یا با آقا میری تو رابطه 1 ماه تمام هزینه دیتاتون با منه. نیما جان حرف نهاییشون بزن. پس پول. دیدی دنیا رو؟ حرفی داری؟ من فکر میکنم آدما دنبال نداشته‌هاشون میرن، چیزی که نتونن به دست بیارن میرن دنبالشون. من انتخاب دیگه ای نداشتم.